در کاشان بزرگ شدم تا 7-8 سالگی. توی خونه‌ای که ما بزرگ شدیم یه معماری سنتی داشت. اینا نمیتونست که بی تأثیر باشه توی زندگی من و توی اندیشه من و توی کار من و تا به امروز هم این استمرار داره. به اعتقاد من هنرمند بسیار مهمه که در همون محیطی که رشد کرده و از همون فرهنگی که تغذیه کرده استفاده بکنه، بهره ببره و در همونجا کارش رو ادامه بده. شاهنامه بای سنقری از این نظر ارزشمنده که الان 22 تصویر ما تو این شاهنامه بیشتر نداریم. وقتی من مراجعت کردم به ایران 1150 بود، اینم منتشر شده بود. یه نسخهش در اختیار من قرار گرفت. و وقتی که 2 مرتبه به این نگاه کردم، اون خاطره دوران هنرستان مجددا تکرار شد و این بار فهمیدم که چه کار می شود کرد. بعد از اون 7-8 سال که رفته بودم به غرب و مدرنیته رو تجربه کرده بودم و اون سابقه سنتی رو داشتم، متوجه شدم که چگونه میشه که این دو رو با هم تلفیق کرد و سنتزی از بین اینها از سنت و مدرنیته به وجود آورد که میتونه که استمرار حرکت‌های بعدی ما در دوره معاصر باشه. پایه هنرهای تجسمی رو طراحی تشکیل میده. نمونه‌های درخشان زیادی داریم از شاهنامه که شاهنامه بای سنقری، از شاهنامه شاه طهماسبی هستش. وقتی که نگاه میکنیم باز میبینیم که طراحی تو اینها چطور یک نقش قالبی رو داره. خب این پایه و اساس این آثار بوده، پایه اساس ذهن من بوده. زمینه اغلب کارهای به اصطلاح شاهنامه بای سنقری رو توی لایه‌های خاکستری آبی و آبی نفتی و آبی سرمه‌ای و آبی می‌بینیم. این یه رنگ آرام بخشه، رنگی که به عمق میره. قرمز رنگیه که متظاهره، برون افکنه. ولی که آبی چطور میشه؟ درونگراست، تأمل برانگیزه. من تلاشم در نقاشی‌هام این هستش که سعی بکنم مخاطبم رو به عوض اینکه به یه هیجان بیرونی هدایت بکنم، به یک تأمل درونی هدایت بکنم و در نتیجه میرم به طیف خاکستری‌های رنگی، به طیف آبی‌ها، به طیف آبی نفتی‌ها، به طیف آبی سرمه‌ای‌ها. به خاطر این هستش که یک رنگی هستش که مخاطب رو آروم میکنه، متعامل میکنه، به درون خودش میره، موجب اندیشه میشه، موجب تمرکز میشه. فضای نگارگری سنتی ما در اوج درخشش خودش چطور همیشه بر اساس روابط سطوحه، بر اساس روابط فرمه، بر اساس روابط رنگ، که خب این رو هم من سعی میکنم با نگاه نو به این ماجرا توی کارهای خودم استمرار بدم و اینکه همیشه مسئله ذهن حاکمه، نه مسئله دنیای ملموس و عینیات و دنیایی که به عینه تجربه میشه. رو طبیعت تأمل میکنم ولی که هیچ وقت طبیعتی موقعی که کار میکنم جلو من نیست و اصولا نوع نگاه عینی و طبیعتگرا ندارم، چیزی که به هر حال نقاشان مدرنم همین حرفو میزنن. نوع نگاه من تو تصویر
خیلی منطقیه، خیلی استدلالیه، خیلی ریاضیگونه است و در نتیجه برای اینکه چجوری بتونیم این ذهن منطقی و غریزی و استدلالی رو به شکل عینی بدیم، چه عاملی رو باید ازش استفاده بکنیم. در نتیجه هندسه مطرح میشه. خب وقتی هم که هندسه مطرح میشه، نخستین عاملی که توی هندسه غالبه چطور عنصر خط و در نتیجه میبینیم که خط میاد و یک نقش غالب و تعیین کننده ای را به خودش میگیره توی مجموعه آثار من. یعنی سعی شده که از طریق عنصر خط، هندسه و سطوح هندسی فضا به وجود بیاد تا از طریق اون فضا یک ذهنیت، یک بیان، یک روایت تعریف بشه و از طریق این فضای تعریف شده این ذهنیت به مخاطب منتقل بشه. اینجاست که نقش من مطرح میشه. ابزاری که من کار کردم باش تا به حال طراحی بوده که خب طبیعتاً رو کاغذ هستش، نقاشی که رو بومه. ابتداً با رنگ روغن کار میکردیم ولی خب تدریجاً آکریلیک اومد و جای اونو گرفت، چون هم زودتر خشک میشه، همین که بو نداره، استحکام و دوامش بیشتره، تمیز کردنش راحت تره و بعدم یه دوره‌ای هم که با چوب کار کردم. زن زیباست، آفریننده است، خلاقه، یه مظهره. در نتیجه این تو کار من میاد. وقتی که چهره مشخص بشه دیگه تعیین هویت میشه، فرد میشه. ولی وقتی که چهره رو مثلا از زوایای اندام زن کار بشه که هویت مشخصی نداشته باشه، یک هویت جهان شمول میشه. خود طبیعت، گل و گیاه، اینها خودش اون زیبایی که در گل هست، من گل رو به اون وجه متعارفش کار نمی کنم، نمادی از یه ساقه میذارم، یه برگ میذارم، این خودش نوعی از سازندگی، آفرینندگی، آفرینش، اینها مکمل همین. چالش هنرمند با زندگی، چون از یه طرف یک ذهنیت، درونیت و ساختار فیزیکی و ذهنیش، مغزش متفاوته و از اون طرف زندگی هم جریان داره و نمیشه هم اونو نفی کرد. نقاشی برای من این اهمیت رو داره که میتونم ذهن خلاق خودم رو از طریق تصویر و فضای تصویری که میآفرینم به مخاطب منتقل بکنم که اگر این نبود دیگه هیچ زندگی برای من مفهومی نداره.